سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتری و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای حکایت هشتم از گلستان سعدی. رسیدیم به حکایت هشتم. خیلی حکایت کوتاهیه، مثل الباقی حکایت گلستان سعدی، بلکه از همشون کوتاه‌تر. و یک نکته رو باید در نظر داشته باشید. در حکایت قبلی، حکایت هفتم که براتون خوندم، یک پادشاه یک غلامی داشت که دریا ندیده بود و در کشتی با هم حاضر بودن و این بیتابی میکرد و علی حال یک حکیمی اومد گفت بسپرش دست من، اگه اجازه بدی من اینو یه جوری خاموشش میکنم، آرومش میکنم و میگیره میندازدش تو دریا برای اینکه او آروم بشه. اونجا هم عرض کردم خدمتتون، یادم نیست عرض کردم خدمتتون یا نه، گفتم؟ خب الان میگم دیگه. اینو در نظر داشته باشید که سعدی داره یک حکایت کوتاه رو نقل میکنه و سعدی در مقام نگارنده و شاعر این حکایت کوتاه، مثل فیلم های کوتاه و مثل بقیه داستان های کوتاه، میتونه از این حربه استفاده بکنه که مطلبی که میخواد به شما منتقل بکنه رو اگزاجره و بزرگنمایی بکنه. از این جهت که او فرصت خیلی محدودی داره در یک حکایت چند خطی که روی شما تأثیر بذاره. از همین جهته که یک شوک به شما میده و این شوک آنی تا جایی که میشه بزرگنمایی شده که در ذهن شما باقی بمونه. در حکایت قبلی بود، در این حکایت هم باش برخورد میکنیم و الباقی حکایتی که در آینده قراره بخونیم. بریم سراغ حکایت. در حکایت هشتم از گلستان، سعدی میگه هرمز را گفتند از وزیران پدر چه خطا دیدی که بند فرمودی. بند به معنای زندان. این هرمز هم که ذکر کرده فرزند انوشیروان هست. هرمز چهارم که 22مین پادشاه ساسانی بود، 11 سال هم بیشتر حکومت نکرد. سال 579 تا 590 در انتها هم اتفاقا به دست برادران زنش کشته شد. و نکته‌ای که هست اینه که در تاریخ نقل شده که این مقدار پادشاه بدخلقی هم بود. به هرمز گفتم که از وزیران پدرت چه غلط و خطایی دیده بودی که اینا رو ورداشتی زندونی کردی. به هر حال پس از خسرو انوشیروان هرمز اومده و جاش نشسته و هنوز نیومده بر تخت سلطنت بنشینه، تمام وزیران رو در بند و در زندان کرده. پرسیدن چی شد؟ من نیومده چه خبرته؟ گفت خطایی معلوم نکردم ولیکن دیدم که مهابت من در دل ایشان بیکران است. میگه خطایی ندیدم، از اونا من خط و خطای چیزی ندیدم، ولی مهابت به معنای ترس هست. میگه ولی من دیدم اینا از درون در دلشون نسبت به من یه ترس عجیب و غریبی دارن. اینکه حالا احتمالاً دیده بودن خیلی خلق و خوی جذابی نداره، خیلی خوش خلق نیست، میترسیدن ازش. میگه منم ندیدم خطایی بکنن ولی میبینم درشون که بیکران و بدون حد یقف و بی حد از من میترسن و بر عهد من اعتماد کلی ندارند. عهد اینجا یعنی پیمان من، دوران پادشاهی من و نظرات من. میگه اینا کاملا به من معتمد نیستن، نشون میده که میترسن، فکر میکنن من پتانسیل این رو دارم که اینا رو گزند و آسیبی بهشون برسونم و در بند بکنم. بنابراین خب بذار من از ترس اینکه یه وقت اینا بر علیه من نشورن کاری بکنن، بذار من همین الان این رو بکنم تو زندان دیگه. ترسیدم از بیم گزند خیش قصد هلاک من کنند. یعنی منم وقتی میبینم اینو دارن میترسند، منم میترسم که اینا از ترس من قصد بکنن منو بکشن، که حالا بعداً من گزندی به اینا نرسونم، من آسیبی به اینا نرسونم، من روزگار و عرصه رو بر اینها تنگ نکنم. پس قول حکما را کار بستم که گفتند از آن کس تو ترسد بترس ای حکیم، وگر با چنو 100 برایی به جنگ. از آن مار بر پای راعی زند که ترسد سرش را بکوبد به سنگ. نبینی که چون گربه عاجز شود برآرد به چنگال چشم پلنگ. میگه پس قول حکما رو به کار بستم. یعنی در باب این شرایط حکیمان و اندیشمندان اون زمان یک نظری داشتن، این که وقتی تو شرایطی قرار میگیری که یکی ممکنه ازت بترسه و احتمال این رو داره که از ترس یه بلایی سرت بیاره، میگه این گونه گفتن از آن کس تو ترسد بترس ای حکیم. یعنی از اونی که از تو میترسه تو هم ازش بترس. اون اگه چیزی برای دست دادن نداشته باشه ممکنه هر عکس العمل نشون بده. وگر با چنو 100 برایی به جنگ. میگه بترس ازش، حتی اگر
توان جنگیدنت با او، توانت نسبت به او و موقعیتت نسبت به او 100 برابر قدرتمندتر باشه. یعنی حتی اگر ستیزی در بگیره تو مطمئن باشی که در اون ستیز پیروز هم میشی، باز هم بترس ازش، چون اگر تو موقعیت بدی قرار بگیره قابل پیش بینی نخواهد بود. از آن مار بر پای رائی زند، رائی یعنی چوپان. میگه به این دلیل مار میره و پای چوپان رو میگزه، نیش میزنه که ترسد سرش را بکوبد به سنگ. اونم همین حسو داره ها، میترسه از چوپان، میدونه اگه چوپان گیرش بیاره سر این مار رو میگیره به سنگ میزنه و میکشدش. بنابراین چرا در حالت تدافعی قرار بگیره؟ میره و در حالت تهاجمی قرار میگیره و میره پای چوپان رو میگزه. و در انتها به بیتی اشاره میکنه که همچین مفهومی رو در حکایت اول هم نقل کرده بود که عرض میکنم خدمتتون. میگه نبینی که چون گربه عاجز شود برآرد به چنگال چشم پلنگ. میگه ندیدی اگه یه گربه عاجز بشه، اسیر یه پلنگی باشه، بدون دیگه راه در روی نداره، هیچ چاره‌ای نداره، ممکنه گربه با اون جثه کوچیکش به پلنگ با اون جثه بزرگ حمله بکنه و چشم پلنگ رو هم داره، چون میدونه دیگه چاره‌ای نداره، به غیر از مقاومت کار دیگه نمیتونه بکنه. دیگه از حالت تدافعی خارج میشه و میگه بذار آخرین تهاجمم رو هم بکنم دیگه، و این زائیده ترسه. در حکایت اول هم عرض کردم خدمتون که همین مفهوم رو به کار برده. اذا یأس الانسان طال لسانه کالنار مغلوبه یصول علی کلب. یه وقتی آدم توی موقعیتی قرار میگیره که دیگه ناامید شده، دیگه همه درها بسته است و دیگه احساس میکنه آخر خطه، ممکنه زبونش حتی دراز هم بشه. طال لسانه، و ممکنه هر آنچه که از ذهنش به دهانش میاد بگه، چیزی که اصلا انتظارش رو هم نداری. یعنی در یک حالت تهاجمی قرار بگیره که اصلا شوکه کننده باشه برای آدم. دقیقاً مثل یک گربه مغلوب و شکست خورده که ممکنه به سگ هم حمله بکنه. کالنار مغلوبه یصول علی کلب، چیزی که شما اصلا انتظارش رو نداری که گربه به سگ حمله بکنه. اما اگه بترسه و در موقعیتی قرار بگیره که دیگه احساس بکنه راه چاره‌ای نداره، ممکنه این عمل هم ازش سر بزنه. بنابراین من جملاتی رو به این حکایت جذاب اضافه نمی کنم، چون کلام سعدی مسلماً ارجح به کلام منه. اما ازتون میخوام که نظرتون رو در رابطه با این حکایت حتما برام بنویسید. خیلی چالش برانگیز حکایات گلستان. اما این پیش زمینه رو داشته باشید که در ابتدای پست عرض کردم، این نیست که سعدی بخواد به شما پیشنهاد این گونه تهاجم بده. مجبوره برای شما بزرگنمایی بکنه که نظر شما رو به این داستان جلب بکنه، و اگر شما در همچین شرایطی قرار گرفتید، همیشه این ماجرا پس ذهنتون باشه موقع تصمیم گیری. بنابراین شما به من بگید اگر توی همچین موقعیتی قرار بگیرید چه میکنید. توی پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.